شعری از حسین پناهی، تنظیم حبیب کیهانپور. من حسینم، پناهیم. دیوونه کیه؟ عاقل کیه؟ جونور کامل کیه؟ واسطه نیار، به عزتت خمارم، حوصله هیچ کسی رو ندارم. کفر نمیگم، سال دارم، یک تریلی محال دارم. تازه داره حالی میشه چه کارم؟ میچرخم و میچرخونم سیارم. تازه دیدم حرف حسابت منم، طلای نابت منم. تازه دیدم دل دارم، بستمش. راه دیدنم نرفته بود، رفتمش. جوونه اشکفته رو رستمش. ویروس که بود حالیش نبود، هستمش. جواب زنده بودنم مرگ نبود، جون شما بود. مردن من مردن یک برگ نبود، تو رو خدا بود. اون همه افسانه و افسون ولش، این دل پرخون ولش. دلهوره گم کردن گتار مارون ولش. تماشایی پرنده ها بالای کارون ولش. خیابونا سوت زدنا شپ شپ بارون ولش. دیوونه کیه؟ عاقل کیه؟ جونور کامل کیه؟ گفتی بیا، زندگی خیلی زیباست، دویدم، چشم فرستادی برم تا ببینم که دیدم. پرسیدم این آتیش بازیه تو آسمون معناش چیه؟ کنار این جوب روون معنیش چیه؟ این همه راز، این همه رمز، این همه سر و اسرار و معماست، آوردی حیرونم کنی که چی بشه؟ نه والله، ما تو پریشونم کنی که چی بشه؟ نه بالله، پریشونت نبودم، من حیرونت نبودم. تازه داشتم میفهمیدم که فهم من چقدر کمه. اتم تو دنیای خودش حریف 100 تا رستمه. گفتی ببند چشماتو، وقت رفتنه. انجیر میخواد دنیا بیاد، آهن فسفرش کمه. چشمای من آهن انجیر شدن، حلقه ای از حلقه زنجیر شدن. اما زنجیر با زنجیر تو بنازم، چشم منو انجیر تو بنازم، چشم منو انجیر تو بنازم.